جوانا بیدار باشی. کتاب الله طور نمیگه، تو را بیدار میکنه. اگر موقع بدی در سر کو تک تک نباشه، یقین بک اگر در مسجد در ترجمه تو را بمانه، نمیمانه. قرآن میگه، من نمیگم. ولولا دفع الله الناس، اگر نمی بود دفع کردن الله مردم، که مردم دفع میکنه بعضهم ببعض، بعضی مردم را توسط بعضی، کفار ظالمان را طاغوتا را توسط مؤمنان موحد، مؤمنان متدین و غیرتی قطع از وقت دفع میکنه، نمیگذارشانه که امو برنامه ها و پلان های شومش در سر برسه. لهدمت صوامع، خامخا ویران کرده میشد، تخریب کرده میشد صوامع و صومعه. او پاپای نصارا که خلوتگاه ها را برای خود جور کرده، او هم آرام تخریب میشد. و بیعن بیع، کلیساهای نصارا، و صلوات، عبادت های یهودا، عبادتگاه های یهودا، و مساجد و مسجدهای مسلمانان یذکر فی اسم الله، که یاد کرده میشه در اون نام الله متعال. این مسجدات تو را نمیماند که تو اونجا بری تعلیم بکنی، تربیه بکنی، ترجمه را شروع کنی، درس حدیث شروع بکنی، مردم تعلیم بدی. مسجد خودتان یک وظیفه نداره که نماز خوانده شود. مسجد نبوی مرکز قمنده جهاد بود. اولین عمل که مسجد نبوی میشد مرکز قمنده جهاد بود. بعد از نماز جمعه پیغمبر اسلام اعلان میکرد تیاری آمادگی برای جهاد. صحابه میدویدن طرفی خانه. اعلان جهاد از همینجا میشد. بندیای جهاد همینجا آورده میشد، همینجا بسته میشد در ستونهای مسجد نبوی. امروز از مسجد ها ما چی جور کردیم؟ اما نماز که نماز است، به وجه پیغمبر به طریق پیغمبر خوانده نمیشه، خلاص یک دقیقه دروازه مسجد باز است، باز ملا صاحب مسجد بند کرده، قلف است، خیرت است. وضوخانه هم بند است، مسجد هم بند است، خیرت است. حالی نفر میاد نماز میخونه، خوشحال است. یک آدم ناوقت شده، سرش ناوقت رسیده، ملا صاحب در مکتب است، ملا صاحب در ماموریت است، مسجد دروازش بند است. فقط برای چند دقیقه ایران کو، خودی درب بدروب بکو، پس برو، خلاص. هیچ چیزی نیست. از مساجد چی جور شده؟ کدام اهداف که مسجد نبوی داشت امروز دیده میشه در مسجدهای ما؟ اگر تو بخوایی که ترجمه قرآن شروع کنی، به الله قسم اگر مسجد برات بده. این گازی میدان اینا ما و این ریاست مساجدتان ایمی مسجد هاست. 12 سال اولی که من ترجمه شروع میکردم 12 مسجد گشتم. چند؟ 12 مسجد برای من جواب داده. آخر ترجمه را در باغی بالا در مسجد گردنه باغی بالا شروع کردیم. مولی صاحب حبیب الله برای ما جای داد، الله برش اجر بده. کس برای ما در ترجمه جای نمیداد. ترجمه قرآن بکنیم. پیش هم براتان گفتیم ما همون مسلمان هستیم. ولولا دفع الله الناس، اشاره میکنه الله متعال مؤمنای با غیرت و متدین باید لنگ سر لنگ چپه نکرده، قرار آرام در خانه خود نخو کرده، تماشا چی جور نشوه که طاغوتا چی میکنه، هر چی که میکنه. نه، وقتی که تو را ببینه ای طاغوتا که تو قرار آرام هستی، نه از غیرتت کار میگیری، نه از شهامتت کار میگیری، میدان خالی میبینه، به الله قسم اگر مرکز برات بگذاره و مرکزی که تو را بیدار میکنه قطعا نمیگذاره، مخروبه بدل میکنه، قطعا از بین میبره. قرآنی گپاره میگه و دنیای کفر برآمده به میخاطر، برآمده به میخاطر. خب لیکن الحمدلله مبارزین موجود است، پرچه هایش بالا میکنه. هلا استشهادی چطور است؟ استشهادی چطور است؟ چی کنه؟ در مقابل تیاری بی پیلوتش چی کنه؟ چی کنه؟ قوتی از یاره، کمری از یاره، اینم استشهادی شکستانده. همه استشهادی شکستانده، دیگر ها نداره. تو ملا صاحب برای باز بگو که استشهاد انتحار معرفی کو، خیانت تحریف در دین بکو، دین معرفی نمیکنی برای مردم، تحریف در دین میکنی. مردم دیگه آماده کو که بشینی دیگه گوشایتان بخوانی، هر چیزی که یهودی نصارا میکنه برش جایز باشه. بر یهودی نصارا هر چیز جایز باشه. قرآن کریم میگه که نه، مؤمنان متدین و با غیرت باید موجود باشه، نگذاره این مردم ها را به برنامه هایشون که او را عملی بکنه. ولولا دفع الله الناس، الله غیرت میده، همت میده یک تعداد مردم که در مقابل استعمار استاد میشه. این مراکز وگرنه آرام نمیماند. قرآن کریم برای ما بالکل میگه. صوامع جمع صومعه، صومعه امو عبادتگاه را میگه
که اکثر در نصارا زیاد بود، در یهودام است که و از مردم خود گوشه میکرد، دور در دشت در کوه میرفتن اونجا عبادت الله را میکرد. امی مردم امیرم نمیمانه. مرادی نیست که حالی ای گپا است، یعنی در زمانشان، در زمان عیسی علیه السلام، در زمان موسی علیه السلام، کدام مراکزی که برای دعوت و برای عبادت الله بود او را کفار نمیگذاشت که همونطور چی باشه، آباد باقی بمانه، تخریب میکرد و ایران میکرد. الله میطور میگه. او بیع شامل اردو قسم عبادتگاه یهود و نصارا اردو را میگه که ما شما تعبیر به کلیسا میکنیم که در مجامع عام است، امیرم نمیماندن. اما بعد از صلوات این عبادتگاه های یهود میگه، در زمانش امیرم کفار نمیماندن. اما بعد آلی خو اسلام آمد، مساجد آمد، آلی این محل برای ازوا باقی نمانده. این مردم این مراکز تربیتی و تعلیمی را نمیخواه که آباد باشه. اما طور بود یا نبود؟ کمورستا که آمد اولین دفعه جنگشان علیه کی بود؟ شما خبر داره؟ هر کس که حس اسلامی داشت در دشت تیلگون زنده بلدوزر سرش خاک چپه نکرد. امو خبیسا، امو نجسا فعلا نجیب آلی مردم شهید میگه، کسی هم گفته نمیتونه. او مجاهد با الله قسم که تو نام جهاد میگیری، خاک در سرید، لعنتی الله سرت نمیشه. در پالید نجیب تا دین روز جهاد علیه میکردی و او را لعین میگفتی، امروز لوحه بزرگش به شهید بالا میشه. تو به خاطر منافع امی ریاست و وزارت و پاچایید دهنت مهر سکوت گذاشته. کدام جهاد، کدام مجاهد؟ دین روز آیت تیر کردیم که ریشای انبو به چی تبدیل شد؟ به نکتایی. عدالت و شریعت به چی تبدیل شد؟ به دموکراسی لعنتی. شورای اهل حل و عقد به چی تبدیل شد؟ به انتخابات عموم. کلش هم طور است. قرآن کلی گپا را برملا میکنه. خدا فریب ندیم، خدا بازی ندیم. نه این طور است، این طور است. شیطان رقم دلایل خرافی را برای ما پیش میکنه. آدم قناعت میده، ملای ما هم گوی اون قناعت میده. مردم فتوا میده، میگه بری رای بده، رای بده. چرا رای بده؟ اگر ما رای ندیم در پارلمان چیسته دیگر را پیش میشه. ما از بنیادی را قبول نداریم که پیش میشه، پیش شوه. به الله خود ثابت شوه که الله ما گام برای تحقق دموکراسی نگذاشتیم، بیدینی نگذاشتیم گام. یا الله همین قدر توانم بود. ملای ما سر منبر رسول الله اینطور فتواها میده. ما از کی گله کنیم؟ این آیات قرآن کریم به طرف کی میره؟ و مساجد نمیگذاره که آباد باشه. تخریب مساجد دو قسم است. قطع توپ زده، بم سرش خطا کرده، این بنگی برالاست. برید در دیهاتای افغانستان هم سعی کنید که چقدر مساجد اول بم سری مسجد است، مدرسه ها بمبارد شده. در جایی که مرکز بیداری و هوشیاری است او را دنیای کفر استعمار نمیگذاره، طاغوتا نمیگذاره. دوم قسم تخریب مساجد چیسته؟ بله، از راه های مساجد تخریب میکنه که هیچ نمیفهمی. بسیار زرنگ است استعمار، این بسیار زرنگ است. مساجد تخریب میکنه، به مجردی که درس قرآن در یک مسجد شروع میشه دستی سر و صدا بالا میشه، آوازه ها شایع میشه، علم ملایزی وابیست، علم ملایزی وابیست، علم ملایزی وابیسته. خلاص شما یقین داری که شاید امی مسجد ما نزدیکترین همسایه داشته باشه لیکن در ترجمه قرآن گوش نگیره. چرا؟ تبلیغات است، شایعات است. این را تخریب مساجد میگن. با شیوه دیگه مردم مصروف میسازه، اینطور سرگرمی را برش پیدا کرده که تمام نماز خفتن کسی وجود نداره. چرا؟ ولا سریال تلسی را میبینه. نبود؟ همونطور نیست. تخریب مساجد است. مساجد تنها به دیوالای قشنگ و زیبا و گروپای مجلل ای را تعمیر نمیگه. تعمیر مساجد توسط نماز درست، توسط پرشدن مردم به اعتقاد و به عقیده، به شوق و نشاط عبادت الله را انجام بده. ترجمه قرآن دو شوه، درس حدیث دو شوه، دین دو بیان شوه. هست؟ هیچ نیست. مساجد در کدام سرحد رسیده؟
توسط چی رسیده؟ صبحکی در نماز کسی حاضر نمیشه. چرا؟ فیلم دیده. فیلم تا 3 بجه فیلم دیده. تخریب مساجد میبینه. یذکر فی اسم الله که یاد کرده میشه در اون نام الله متعال کثیرا، خیلی زیاد. مساجد الله توصیف میکنه که نام الله زیاد یاد میشه. نام الله او این نام پیراز یاد میشه. نام الله یاد نمیشه. نام کی زیاد میشه؟ هتل ببینه، موتر ببینه، کسیتای کی مانده میشه، چه قسمی خوانده میشه. ها؟ میر فخرالدین آغاز. میر فخرالدین آغاز. مساجد چی میشه؟ ولا ینصرن الله من ینصره. الله وعده کرده الله نصرت میکنه. خامخا الله نصرت میکنه. خامخا. لام برای تاکید، نون ثقیله برای تاکید. الله خامخا نصرت میکنه. من امرای کسی که ینصره، نصرت دین از او را میکنه. کسی که نصرت دین الله را میکنه الله نصرت میکنه. سوالی که بسیار پیچیده مغلق. هر کس میگه چرا مسلمانای بدحالی داره، چرا الله کمکشان نمیکنه. الله این جمع میگه و او دیگه جمع میگه ان تنصر الله ینصر. شرط گذاشته الله، به نصرت خود شرط گذاشته. اگر شما نصرت دین الله را میکنی، نصرت دین الله کدام است؟ نصرت دینی میشه که دین الله گسترش پیدا کنه، قایم شوه، حاکم شوه، نظام الله حاکم شوه و تو زمینه را به دموکراسی اوار کده رویستی. الله نصرتت بکنه. چرا سنگ سرت نمیبره؟ تو میگی که من عزت یاب میشم. ای جناب، به هر کدامتان که در ریاست جمهوری میرسه به ذریعه دموکراسی ذلیل میشی. ذلیل میشی. ذلیل. نصرت الله امرایتان نیست. نصرت الله قطعا نیست. ان الله لقوی عزیز. الله ذات قوی است، قدرت داره، قوت داره. بدون امداد تو، بدون کمک تو، بدون اقدام تو الله کفار از بین ببره. لیکن عزیز زبردست ذات است. فرمان خود امتحان میکنه که تو مطابق فرمان الله چی میکنی. فرمان الله را در زمین میگذاری، قرار یک دده خواب میکنی، یا میگی که الله این فرمان داده بان که می جانم قربان شوه، بان که دیگه من زندگی نکنم در روی دنیا. دنیای کفر اینطور نیسته. انشاءالله اینطور تاریخ نوشته کرده. از افغانستان اینطور تاریخ برده. نیاکانش خو برده بود. نیاکانش برده بود از افغانستان تاریخ. خو از این بچام میبره. از این بچام انشاءالله میبره. تاریخ میبره. اینطور نمیمانه. الذین الله نصرت میکنه امرای کسی که این همی صفتا را داشته باشه. هر کسی که به نام مجاهد خدا بالا میکنه، عکسای خدا ایگه پاره نه، مسلمانای سنبولیک نه، مسلمانای چی؟ پلاستیکی نه، مسلمانای تذکیره‌ای نه، مسلمانایی که عملا امی صفتا را در خود پیاده میکنه. کدام است مسلمانا؟ الذین، او مسلمانایی را الله نصرت میکنه. ام مکناهم، اگر ما جای بدیم، قدرت بدیم یارا، فی الارض، در روی زمین، فراهم بسازیم اسباب و وسایل لازم زندگیشانه، حکومتشانه، قدرت و قوتشانه، علم کافی و توانمندی خیلی درسته برشان بدیم، توانمندی فکری و جسمی برش بدیم. چی میکنن این مردم؟ ها؟ چی میکنه؟ بیلدینگ به خود تیار میکنه، شرکت آواز میکنه، قراردادها را میگیره، سکورت برای خود جور میکنه. نه اونجا دا سرمایه گذاری دا مملکت های بیرونی میکنه، اطمینان دا اینجا نداره جناب جان. برای ببینی همی کلانایتان که سرمایش دا کجاست؟ سرمایش دا کجاست؟ بلند منزل به خود جور میکنه، بلند منزل. و کسایی را که الله میگه اگر ما قدرت بدیم در روی زمین وسایل برش فراهم بکنیم، چی میکنن؟ یا بیلدینگ ها جور میکنه، راه های فرعی را کلیش چک میگذاره، مردم ده تکلیف میشه. کسی که خانهش در پالویش است فقط تو میگی هر روز وزارت است، هر روز برو امضا کن که در خانه‌ام کس آمده نه آمده. عجیب گپاست. و جناب تو که چرا خود چک ماندی؟ چک چرا ماندی؟ محبوبی مردم هستی یا نه؟ محبوبی مردم هستی؟ عمر رضی الله عنه واری شب چکر بزن سری رعیتت. بله الله میگه اگر ما یارا جای بدیم در روی زمین، حکومت بدیم،
اقام الصلاة نماز قائم میکنه، اهتمام نماز میکنه. مانایش است این مردم ها رای خود گم نمیکنه، سراسیمه نمیشه، در وجدان خود پس هم رجوع میکنه، رابطیش با الله متعال قایم. در دوران جهاد شام آلی که پاچام شده بالکل پابند نظام الله و آتوا الزکات، قطع مردم هم قطع تعلق نمیکنه. رفیقا و دوستایش یک ماه پشتش میده ولیکن او در جلسه است، او قطع خارجی نشسته، حالی میسر برش نمیشه که حتی یک ملاقات قطعش بکنه پدر و مادریش. نه و آتوا الزکات، به مردم زکات میده، رابطش با مردم هم قایم است. و امرو بالمعروف، امر میکنه به کارهای نیک. حالی مدرسه هاست الحمدلله، یتیم خانه هاست، بگوی چاها کشیده میشه، سرکا جور میشه، کارخانه های خوب ساخته میشه، بندوبستی برقا میشه، مردم برش سهولتا فراهم میشه. امر به معروف میکنه و نهوا عن المنکر، منع میکنه از منکر. یک جای تصویرا بالا نمیشه، شراب خورده نمیشه، بانکای سودی اجازه داده نمیشه، به فعالیت های نصرانی سازی اجازه داده نمیشه، قمارا در جای بند است او باشا کلش بسته میشه. اونو طور نهوا عن المنکر میکنه. حالی چی گپ است؟ حالی اگر در سری منبر برآمدید در دین تقریر کردی، 3 دقیقه بعد جای دیگه جای است، چشمایت پلستر زده میشه، کلاکش در سرت انداخته میشه، برو بخیر، برو بخیر. لیکن شراب بخو در سری بازار، در روی بازار، جنایت بکو، هر چی که از دستت میآید، بانکای سودی را واس کو، خانه های تعلیم نصرانیت، توزیع انجیل، این گپا را بکو، فحاشی و عیاشی را در اوج خود برسان، تلویزیون جور کو، از دو کده که دختر فاحش نیستی جا برقصان، خلاص حالی قهرمان جور میشی. ستاره چی جور میشی؟ افغان، ستاره افغان جور میشی، خلاص. نشانه مجاهدین فهمیده؟ نشانه مجاهدین امروز اگر کسی خود مجاهد میگه بسیار بد میکنه، بسیار بد میکنه، که منابع مجاهد خود معرفی نکن. بگو هدفم چیست؟ رسیدن به چوکی. و مردم قطمه هستی آنه پول میگیریم یک جای، چوکی را میگیریم یک جای. از روز اول یک جای هستی، تقسیم نکرده، معاون تکی را گرفته ای، رئیس یاد داره، اهل تشیع اینی قدر رای داره، ازبک اینی قدر، پشتون اینی قدر، تاجیک اینی قدر. تو مقصدت چی بود؟ عدالت؟ مقصدت قیام نظام الله؟ مقصدی در چوکی رسیدن. از او خاطر از او قدر که دستش در جنایتی ملت آغشته به خون است، امو را بری خود معاون میگیری، امو را بری خود چی میکنی؟ بگی وزیر میگیری. اما کسی که تاریخ جنایاتش نوشته میکنه، امو را بری خود چی میگیری؟ وزیر میگیری. نمیگیری. تو از ابتدا چی اراده داری نیت داری؟ مردم ما تا حالی دم در تاریکیست بیچاره کا فریب خورده رو ایسته. عجیب است. به الله قسم اگر ما خود هوشیار نکردیم و ما باز متوجه تمام عمل کردی خود نشدیم، این رأی شما یک کاغذک فکر نکنید. خبرداری یا نه؟ این کاغذک ها که اونجا میندازی باز معلوم میشه در روز قیامت، که الله از پیشتون سوال کنه که برای کی داده بودی و چرا داده بودی، چرا داده بودی، چه قسم داده بودی. این را باز براتون واضح میشه. مجاهدین و کسایی را میگه که 4 پلان داره. 4. اولش اهتمام نمازیات است که آمدن مسجد ها را جور کنن، نه خانقاه ها و چی را، زیارتگاه ها را، مزارات. حالی خو مزارات جور میشه، مزارات، مسجد جور نمیشه. پیشنگویی بود در مورد خلفای راشدین. قرآن کریم بیان کرده بود این مسائل. این 4 نکته پروگرام صحابه کرام به کمال اهتمام در سر رسانیدن. 4 خلفای راشدین. لیکن هدایت برای دیگر شد. هر کسی که مبارزه و جهاد میکنه، بعد از اینکه قدرت و قوت در دستش آمد، وظیفه و مسئولیت برش سپرده شد، باید این 4 نکته پروگرام حتما پیاده کنه. رئیس که در دفتر مقرر شدی، اولین کاری که میکنی سری افرادی سری ماتحتیت باید در وقت خود در نماز در مسجد کلگی روان باشه. بازخواست بکنیم مامورم مدیرم رفته در نماز یا نه، نماز درست میخونه یا نه. اول مراقبت. چرا کسی که حق الله را رعایت نکنه، حقوق دیگران را رعایت نمیکنه، دیگه چیزا را بالکل ضایع میکنی. و آتوا الزکات، میدهن زکات. آل اهتمام میکنه حتما به خاطر از اینکه فقر و نعوذ بالله چیزایی که
چی گشنگی گرسنگی است از بین بره توسط چی از بین بره توسط زکات دادن